همین الان توی کانال ما عضو بشین که کلی اتفاقات وحشتناک پیش رومونه. بیش از 3000 گونه مار روی کره زمین وجود داره که همه جا به جز نیوزلند، گرینلند، ایسلند، قطب جنوب و ایرلند میشه پیداشون کرد. هر کدوم از اونها ویژگی‌های چشمگیر و منحصر به فردی دارن و از نظر رنگ و اندازه و نوع سم با هم متفاوتن. این ویدیو سراغ اون دسته از مارها میره که نسبت به بقیه رشد بیشتری دارن. پس آماده باشید تا 10 تا از شگفت‌انگیزترین و بزرگترین مارها رو بررسی کنیم. شماره 10. مامبای سیاه. مامبای سیاه یکی از بزرگترین مارهای سمی آفریقاست که با رنگ‌های سبز، قهوه‌ای، خاکستری و یا زیتونی پوشیده شدن و تعداد خیلی کمی از اونها سیاه رنگن. طول اونها بین 7.2 تا 8.9 فوته، اما برخی گونه‌ها تا 13 فوت هم رشد می‌کنند. بلندترین ماری که توی تاریخ ثبت شده 14.11 فوت بوده. نه تنها این موجود یکی از درازترین موجودات جهانه، بلکه جزء سریعترین و تهاجمی‌ترین مارها هم به حساب میاد که سرعتش 200 کیلومتر در ساعته. اونها حتی بدون هیچ حرکتی قادر به حمله کردن هستند. زهر اونا به شدت سمی و کشنده است و اگه تا 30 دقیقه با پادزهر خنثی نشه انسان رو میکشه. اونا حیوانات کوچیک‌تر رو توی دهانشون نگه می‌دارن تا سم اثر خودش رو بذاره. اما طعمه‌های بزرگتر تا زمانی که بلعیده بشن فشار رو تحمل میکنن. مارهای ماده قادرن 20 تا تخم بذارن و اونا رو به مدت 2 تا 3 ماه نگه دارن، اما بلافاصله بعد از تولدشون اونا رو رها میکنن. اگرچه اونها کوهنوردای خوبی هستن، ولی با این حال زمین خلوت رو ترجیح میدن چون اونا میتونن قربانی‌های ناشناخته خودشون رو پیدا کنن. شماره 9. شاه کبرا. شاه کبرا رو توی آسیا میشه پیدا کرد. اون جزء بلندترین و سمی‌ترین مارهاست و از زمانی که بخوان حمله کنن موقعیت ترسناک خودشون رو به نمایش میذارن. معمولاً این مارها از رویارویی با انسان اجتناب میکنن. با این حال تحمل تحریکاتشون رو ندارن. طول اونها به 18.7 و وزنشون تا 9 کیلوگرم هم میرسه. گونه‌های نر بیشتر از ماده ها هستند و این موضوع نادری توی مارهاست. اونا از تولد تا مرگ در حال رشد هستند. بعد از اینکه زهر کبرا وارد بدن قربانی شد، در 15 ثانیه میتونه طعمه رو بکشه. اگرچه سم اونا نسبت به مارهای دیگه قوی نیست، اما چون توی هر نیش مقادیر زیادی نوروتوکسین وجود داره، میتونه به طور همزمان 29 نفر رو بکشه. این سم باعث ایست تنفسی و نارسایی قلبی میشه و در نهایت طعمه رو میکشه. شاه کبرا توی جنگل‌های بارانی جنوب چین و جنوب شرقی آسیا و دشت‌های هند زندگی میکنه و از گونه‌های دیگه از جمله مارمولک‌ها و پستانداران کوچکتر تغذیه میکنه. توی ویتنام مناطق حفاظتی وجود داره که از این مار نگهداری میکنن. شماره 8. پایتون خالدار. یکی از بزرگترین مارهای خالداری که ضبط شده 28.5 فوت طول داره و 145 کیلوگرمه. اگرچه ظاهر خشمگینی دارن، اما تا عصبانی نشدن حمله نمی‌کنن. متوسط این گونه حدود 16 فوت طول داره. زیبایی پوستشون توی صنعت تجارت پوست حرف اولو میزنه. اندام‌های حفره‌ای حساس مادون قرمز و حس بویایی قوی که دارن توی شناسایی طعمه بهشون کمک میکنه. این تا 20 سالگی زندگی میکنه، اما نشانه‌های بالغ شدن از 2 سالگی ظاهر میشه. مار ماده میتونه 80 تا تخم بذاره که بین 80 تا 90 روز مارهای جدیدی سر از تخم بیرون میارن. این مار با نخوردن غذا و ایجاد لرزش توی بدنش از تخم‌ها در برابر سرما محافظت میکنه. شماره 7. پایتون برمیس. این پایتون‌های آسیایی نیاز به معرفی ندارن. طول اونها به 25 فوت و وزنشون به 90 کیلوگرم میرسه. اونا بیشتر اوقاتشون رو روی درخت میگذرونن، اما با افزایش سن کم کم خودشون رو به زمین میرسونن. اونا قادرن تا بیش از 30 دقیقه هم زیر آب شناور باشن. غذای این مارها عمدتاً پرندگان و پستانداران کوچیک‌تره و بعد از اینکه به بلوغ رسیدن میتونن حیواناتی مثل گوزن، خوک، گاو و تمساح رو شکار کنن. اگرچه بینایی خیلی ضعیفی دارن، اما با کمک حسگرهای گرمایی که روی آرواره هاشون وجود داره میتونن طعمه هاشون رو شکار کنن. برمیس ها پایتون های منفردی هستن و ترجیح میدن توی فصل بهار برای جفتگیری ظاهر بشن. مارهای ماده این گونه حدود 100 تا تخم میذارن که بعد از 2 تا 3 ماه فرزندانشون سر از تخم بیرون میارن. با اینکه این مارها بدون زهر هستن، اما سریعتر از سم میتونن طعمه هاشون رو بکشن.
همانند بقیه گونه‌ها این مار هم به دلیل شکار غیرقانونی و کاهش زیستگاه در معرض انقراضه. شماره 6 تایانوبوآ سرجنسیس. بزرگترین ماری که روی کره زمین زندگی می‌کرده تایانوبوآ است که از حدود 600 میلیون سال پیش وجود داشته و تنها 6 میلیون سال بعد از رفتن تیراسوروس‌ها ظاهر شدند. طول این مار تقریباً 42 فوت اندازه‌گیری شده، یعنی از بزرگترین اتوبوس مدرسه‌ای که دیدین هم درازتره. وزن این مار هم حدود 1133 کیلوگرم تخمین زده شده. بقایای این حیوان از داخل زغالسنگی در کلمبیا کشف شد. دانشمندان بر این باورند که تایانوبوآ برترین شکارچی زمان خودش بوده و همانند یک آناکوندای بزرگ عمل می‌کرده، چون بیشتر وقت خودش رو تو آب می‌گذرونده. این مار قبل از اینکه طعمه‌ش رو ببلعه، بدنش رو منقبض می‌کنه. دانشمندان میگن این مار برای صید کروکودیل‌ها و ماهی‌های بزرگ و لاک‌پشت‌ها طراحی شده. بدن اون نشون میده اقلیم این مار گرمتر از چیزیه که دانشمندان تصور می‌کردن. یک حیوان خونسرد نمیتونه دمای بدنش رو تنظیم کنه و حداقل تا دمای 5 درجه میتونه زنده بمونه. شماره 5 کمرالماسی شرقی. یک کمرالماسی شرقی رقیب قوی برای ترسناکترین و سنگین‌ترین مارهای جهانه و لقب خطرناکترین مار سمی رو در آمریکای شمالی به خودش اختصاص داده. حتی رکوردهای گینس هم هیچ لیستی برای سنگین‌ترین مار سمی جهان نداره. با این حال این مار یک نمونه مناسبه. اندازه‌گیری‌هایی که در سال 1964 انجام شد نشون داد که این مار 7 فوت طول و حدود 15 کیلوگرم وزن داره که این اندازه برای یه مار خیلی زیاده. طبق یه منبع معتبر سم این مار آنزیمی داره که میتونه فیبرینوژن رو لخته کنه. مار کمرالماسی شرقی بلندترین زبون رو داره که تقریباً 1 اینچ اندازشه و میتونه 3 انسان بالغ رو به کام مرگ بکشونه. اگرچه این مار مبارز قدرتمندیه اما پادزهری هم براش وجود داره. در فصل جفتگیری این مارهای نر با حرکاتی مار ماده رو جذب میکنن. دوره هر تخم هم بین 7 ماهه و فقط 28 مار میتونن زنده از تخم بیرون بیان. اگرچه این مارها بسیار مرگبارن اما معمولاً از انسان دوری میکنن و فقط برای دفاع دست به حمله میزنن. شماره 4 پایتون صخره‌های آفریقایی. این گونه از مارها رو فقط توی آفریقا میشه دید که بزرگترین سر رو بین همه مارها داره. اونا از یه پایتون معمولی کوتاه‌ترن و طولشون به 20 فوت میرسه. در سال 1958 یه مار پایتون صخره آفریقا کشته شد و طبق گزارشات یه کروکودیل نوجوان 4.9 فوتی توی معده‌اش بوده. زیستگاه بومی این مار در جنوب صحرای آفریقاست و از بز کوهی و سایر پستانداران کوچکتر تغذیه می‌کنند. متاسفانه این موجودات به دلیل حمله به انسان‌ها و کشتنشون به وسیله خفه کردن موجودات بدنامی هستند. این پایتون‌ها تا حدود 100 تخم ژله مانند تولید می‌کنند. مارهای قدیمی آشیانه این مارهاست. گونه ماده این مار تا 2 هفته بعد از تخم گذاری توی غار میمونه و انسان‌ها از نزدیک شدن به این مار هراس دارن. اگرچه این نوع مار در خطر انقراض قرار نداره اما با این حال ممکنه به زودی این اتفاق بیفته چرا که زیستگاه‌هاشون به طور مکرر در حال از بین رفتنه. شماره 3 پایتون یاقوتی. باید اعتراف کنم که خانواده پایتون‌ها توی این لیست برتری خاصی دارن. این پایتون یاقوتی توی گینه نو، استرالیا و اندونزی یافت میشه. با اینکه گونه‌های کوچکتر این مار روی درخت‌ها زندگی میکنن اما بزرگسالان این نوع جنگل‌های بارانی متراکم، رودها و یا باتلاق‌ها رو ترجیح میدن. این مارها 4 زیرشاخه دارن. بزرگترین مار شناخته شده از این نوع 16 فوت طول داره. اما گزارش‌های تایید نشده‌ای هم وجود داره که میگه مارهایی با طول بالای 28 فوت هم وجود دارن. شماره 2 آناکوندای سبز. صحبت از سنگین‌ترین مارها که باشه، این مار قطعاً حرف اولو میزنه. وزن این آناکوندا به 227 کیلوگرم میرسه و 8.43 متر طول داره. اگرچه پایتون خالدار از این مار بلندتره، اما نسبت به آناکوندا بدن باریکتری داره. محققان میگن که یه آناکوندای 5.2 متری به اندازه یه پایتون 7.3 متریه. خوشبختانه این گونه ها غیر سمی هستن و اونا رو میشه توی ترینیداد و آمریکای جنوبی پیدا کرد. شماره 1 مار بوا.
این نوع مارها رتبه اول لیست رو به خودشون اختصاص دادن. با توجه به نوع زیستگاهشون میتونن قرمز، سبز یا مایل به زرد رنگ باشن. اونا تا 13 فوت رشد میکنن و بالای 45 کیلوگرم وزن دارن. به خاطر اندازه‌ای که این مارها دارن، نمیتونن موقع حرکت به سمت عقب و جلو برن، ولی به جاش در یک خط مستقیم حرکت میکنن. اونا با استفاده از آرواره هاشون طعمه رو میگیرن و با ماهیچه های بدنشون دورش حلقه میزنن تا زمانی که طعمه نفسش رو از دست بده. بوا هر چیزی که سر راهش باشه رو میخوره، به خصوص خوک‌ها، میمون‌ها، سنجاب‌ها و موش و پرندگان. خوشبختانه فک این مار حالت کشسانی داره و میتونه طعمه‌های بزرگتر رو هم توی دهنش جا بده. هضم این غذا تقریباً 6 روز طول میکشه. اگرچه اونو شناگرای ماهری هستند، اما ترجیح میدن توی خشکی داخل لانه‌های متروکه پرندگان و پستانداران استراحت کنن. گونه ماده بوا میتونه به طور همزمان 60 تخم رو توی بدنش نگه داره. زمان پوست‌اندازی که میشه، این مارها مضطرب و خشمگین‌تر میشن و هیچ مزاحمتی رو تحمل نمی‌کنن. ممنون که تا پایان با ما همراه بودید. لطفاً نظراتتون رو توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. یادتون نره که ما رو دنبال کنید تا بروز باشید.